واتون چطوری برای شما؟ کارتون عالی باشه. فقط هستم امروز بچه‌ها اومدیم با پارت 15 گاداوار. من اشتباهی تو پارت قبلی اسم پارت رو گفتم پارت 13، در صورتی که اونایی که دنبال میکنن میدونن که اصلا همچین موضوعی نبوده و نیستش و فلان این حرفا. پارت 15 این بچه‌ها امیدوارم که لذت ببرید از این پارت. اگه تا جایی که یادتون باشه پرنده رو آزاد کردیم، می‌خوایم بریم سراغ پرنده و ببینیم که چه اتفاقی قراره در جا برامون بیفته. یادتون نره که چنل حتما سابسکرایب کنید، لایک ویدیو هم یادتون نره. خیلی عشقید. بدون معطلی بریم سراغ بازی. اینجا بودیم بچه‌ها، بریم. بله همونطور که می‌بینید میایم پایین. اینجا یک نگاه شکسته، یه دکمه شکسته رو داریم. اینجا هم یک، خب این که ما نمیتونیم فعلا ازش استفاده کنیم چون یه چیزی بکنم بذاریم روش. دستا رو اگه بکشیم اینا اینجوری میشن و بعدش نمیدونم چه اتفاقی میفته. بریم بالا یه دقیقه. فکر کنم از این بالا به اون بالا راه داشته باشیم بچه‌ها. آها بله، از این بالا به این بالا راه داریم. خب بچه‌ها بعد وارد این در بشیم. ما بریم به ادامه بازی. این مقدار صدای بازی رو من بیارم. خب بله بچه‌ها، زنجیر، خورشید، زنجیر. منم نمیدونم چی هم حقیقت. اینجا هم یه جای بسیار معماییه. اهرمو میکشیم، هر چی شد. این رفت بالا و من فکر کنم که آره ما میتونیم بیایم اینجا بین اینا راه بریم. اینا رو میتونیم خراب کنیم. نمیتونیم. بیا بالا کریتوس بابا. بچه‌ها متأسفانه مشکلی اومد، ادامه بدیم. اینجا بودیم بچه‌ها، کریتوس بابا و این خراب شد. یه چیزی اومد پایین بچه‌ها. اینجا من فکر کنم تا همینجا باید پیش میرفتیم. ما دو تا از اینا داریم، یه دونه از اینا داریم. ماجی جان یه دونه از اینا داریم دیگه، درسته؟ خیلی خوب. بچه‌ها حل مسئله بسیار ساده است. ما اهرمو میکشیم تا این بیاد پایین. خب بچه یعنی چی؟ بیا اینجا. بله ترکیدن هیچ اتفاقی نیفته چون ما جون داشتیم. بله باید با اینا رو در رو بشیم بچه‌ها. یه مش پدستک هستن. خب پدستک چرا هیچی تو نمیشه. بله این مرد. این هم الان خواهد مرد. بله بچه این هم ای پدستک دیایوس. خب بچه این میکشیم بالا. این بیاد گیر کنه. بله گیر کرد. حالا میریم اینجا. میپریم روی این. نباید بپریم. باید اینو بیاریم و تا بریم بالا. آره و این هم مثل که حالا نیاز داریم فعلا. حالا نیاز داریم. نمیدونم برای چی. آفرین به مغز هنرمند و باهوش. یک عدد اینا اینجاست. هیچی. بچه‌ها میشه من اینجا رو چک کنم از لحاظ وجود صندوق مطمئن شیم، چون اگه جونمون هم تک میشه مکس شه دیگه واقعا همه چیمون اوکی. ما یه اهرم باید بکشیم پایین بچه‌ها. اهرم بکشیم پایین، اینا میان بالا. خب نمیدونم داره چه اتفاقی میفته ولی مطمئنم که هر اتفاقی هست اتفاق خوبی خواهد بود. بله بچه‌ها این از این. راه برگشت. بسیار نکته زیبایی اشاره کردیم. ما راه برگشت نداریم بچه‌ها و راه برگشت داریم. با من یادم یه چیزی اینجا رو بغل بیاد خراب می‌کردیم. زنجیر همین این بوده. باور کن داداش زنجیر همین این بوده، باید خراب می‌کردیم تا بتونیم برگردیم پایین. آره یا نه نمیدونم. شاید اینجا مثلا اصل این که این چیه پس. این اهرم من واقعا ندیده بودم. این اهرم رو باید بعدی بچرخونیم که جلومون باز شه. این کیه دیگه؟ چقدر وحشی و سگجونه. بذارین اینو با این طرفن بزنیم. هیچیش نشد بچه‌ها، تا اینجا هیچ کاری هیچیش نشد. خیلی سریع می‌جنگه. دایره پدر سگ عوضی. دیوس تو بودی که
من بهت گفتم برگرد اسپارتا. برای چی اسپارتا رو ول کردی اومدی اینجا؟ اسپارتا؟ دیگه چیزی ازش نمون. منظورت چیه؟ زئوس اون اومد تو تاریکی شب به اسپارتا. اینا سربازای کریتوس هم بچه‌ها. میگه این رو بگرد، میگه اون رو بگرد. زئوس اومد. دیگه همه چیز ریخته بود به هم. مردم به یه خدای امید داشتن که بیاد اونا رو نجات بده، اما شما نبودید. کریتوس نبوده بچه ها اینجا. این هم اون زیر سنگا. زئوس رو نگاه کن. مادر مردم ها. این قشنگ اسرائیل دیگه. بله بله. میبینید که داره شهرها و خونمونه ها و علا هرچی از سال خراب میکنه. امیدوارم یه روزی بیاد که همه جای دنیا صلح باشه واقعا. بله میبینید که زئوس گند زد همه چی رو زد تلکون. من اومدم اینجا چون چاره‌ای نداشتیم. من خواستم بیام سراغ خواهرام تا سرنوشت رو تغییر بدم، برگردم اونجا و نذارم زئوس بیاد این کار رو انجام بده، اسپارتا رو بتره کنه. اما الان شما اینجایی فکر کنم. ما برادران اسپارتا به هم وفاداریم و به راه درست تو ای خدای جنگ اطمینان داریم. کریتوس زئوس یه تخمشو داری بلند شو بیا اینجا. یه بیا اینجا فیس تو فیس شو با من. خب بابا این وفادارترین سرباز کریتوس بود دیگه. کریتوس دوستش داشت اینو. بله نمیدونم این از کجا اومد. باس فایت وحشت. اعصابش خورده. بچه ها کریتوس اعصابش خورده. بچه ها کریتوس اعصابش خورده. مغزش درگیره بچه ها. اصلا تو باق نیست کریتوس تو باق نیست. اومد یه جای دیگه. کجاه؟ وای نه. شهر اسپارتاس که ترکیده اونم زنشه که خودش با دست خودش کشته داره میاد پیشش. دارک شد داستان چقدر. رفت خدای جنگ یکیو. بچه کریتوس با دست خودش زن و بچه‌شو کشت. من معذرت میخوام عشقم. میتونی منو ببخشی؟ زنش داره بهش امید میده. میگه من نمیتونم خدایانو بکشم. میگه پیروزی لایقته کریتوس. این جنگ نمیدونم چیه و ما تو رو به تو نیاز داریم. میگه آخرش که چی بشه؟ مرگ زئوس. And when you die, his brother Hades will see that your soul is tortured for all eternity. نفهمیدم بچه‌ها. No rest until you destroy him. در کل این که تو باید زئوس رو بکشی. زنش هم بهش قدرت داد. زنش بهش رویه داد. یه زمانه. یه چیزی گفت کریتوس دوباره برگشت به باغ. فکر کنم ما اینجا اوه ریج آف تایتنز آب گرفت بچه‌ها. ارتقا پیدا کرد. احساس یا علی. سرباز مرده نمیدونم چرا. ریج آف تایتنز رو زنمون ارتقا داد بچه‌ها. این چیه آریک؟ حله فهمیدم اون دکمه برای همه بود. The Rage of the Titans. وای چه قدرتی داره. اینا ما باید بریم بندازیم اونجا. روی این. وای نکن آب دهن چیه بندازیم روی این. اینجا رو نمیتونیم بزنیم.
بله همینجوری باید بزنیمشونو بچه‌ها، همینجوری باید بزنیمشونو. بالاخره زدیمش. دستش اینجا گیر میکنه بچه‌ها، دستش اینجا گیر میکنه. آها فهمیدم پس فهمیدم. حله بریم اینجا جا داره برای بالا رفتن. یکی دو تا سه تا بزن یا آفرین. دایره دستشو قطع کردیم بچه‌ها. یکی از دستاشو قطع کردیم در واقع، میتونم بگم خیلی بهتره چون 8 تا دست و پا داره این بیپدر، شاید هم بیشتر. آی بله همین بغل بیاد اینو بزنیمش تا دستشو برداره بچه‌ها. دستشو که برداشت این سربازه رو بیاد بیایم بندازیم روی این تا این دکمه پاورجا بمونه و ما بتونیم با یک پرواز فوق‌العاده به سمت استانبول بزنیم دهن اینو سرویس کنیم. دهن اینو سرویس کردیم بچه‌ها. این دستش اینجا موند. حالا این دستش اینجا موند. بدو کریتوس بابا. یعنی چی؟ من نمیتونم بیام رو دستت، من نمیتونم. وای اذیت نکن، میشه اذیت نکنی؟ میشه من بیام رو دستت؟ الان در میاره دستشو بچه‌ها، الان در میاره. در آوردیم پدر دستشو در آورد. وای خب من کجا باید بیام سمت دستت؟ تو جا نداریم. وای آرامش خودتو حفظ کن. وای بچه‌ها سخت شد، داره سخت میشه. من چجوری باید میرفتم و دست این که نرفتم؟ من چجوری باید میومدم و دست تو که نیومدم ها؟ بچه‌ها نمیتونم برم و دست این. آها رفتم. یکی جون مادر بزنی الان آزاد میشه. دایره تمام. این دستشم قطع شد بچه‌ها. کاش که دو تا دست داشت که بازوایت سختیه این بیپدر. سربازه رو خورد. اونو چرا خوردی؟ یعنی تو سرویس میکنم. نه دیگه نیازی نداریم اصلا. همین بغلی دیگه، همینجا هم بزنیم زدیم دیگه. در ایج آف تایتنز میتونیم به این صورت یعنی تو رو سرویس کنیم. اینجا دیگه باید چیکار کنیم بچه‌ها؟ اهرام داریم. اهرام حل. فهمیدم. جون مادرت فهمیدم. تازه فهمیدم جون مادرت. بسته دیگه، بزن. تمام. به کریتوس از کارش راضیه بچه‌ها. بریم اومدیم بچه‌ها 7000 تا داریم. خب اینو ارتقا بدیم، بهتون میگم چرا. این قدرت سنگ کنندگی ارتقا بدیم، بهتون میگم چرا. الدوموس حله. چند تا میخواد بره لول بعدی؟ 8000 تا. بازم ارزش نداره دیگه بخوایم اینو ارتقا بدیم. آها بچه‌ها رسیدیم به پرنده سرنوشت. ما تا قبل از اینکه سراغ این پرنده بریم و دایره بزنیم بیایم بریم این صندوق رو بکنیم که سریع‌تر هم جونمون رو به حد اکثرش برسونیم. پر دادی دوباره؟ عجیبه. اینم ایناست. آره چشم داد. این چشم داد. یه چشم دیگه تمومه. دایره. کلیتوس چرا داری با این میجنگی؟ من فکر کنم قراره باهاش صحبت کنیم. دایره. اینجوری. کلیتوس من فکر کنم قراره باهاش صحبت کنی. دیپ پدر. چرا دایره زدی؟ داره میبرم اون به مقر خواهران تقدیر بچه‌ها. سگ درود. بله بچه‌ها این ویدیو و ویدیو بازی جراحی تو یه روز ضبط شده. خب یعنی الان قبل همین ویدیو من داشتم ویدیو بازی جراحی ضبط می‌کردم. یه ذره مریض حالم تو ویدیو بازی جراحی مدام یه ذره مریض حالم ولی اوکی میشم.
بچه‌ها اینجاییم. The Template of the Fates. مقر سرنوشت. آها بله من کاملا با اینجا آشنام. اینجا تنها مرحله‌ای بود که از بچگی یاد من موند بچه‌ها، شاید باورتون نشه. البته اونقدرم آشنا نیستم، یه جوری گفتم. من میدونم باید چی کار کنیم. خب منتهای مراتب اینجا همش در حالت چیزه، اینجا همش در حالت زمان آهسته است، نمیتونیم این حالت بیاد به فنا. آها بله زمان آهسته از بین برو. بابا جون مادرت یعنی چی؟ بچه ما اینجا باید زمان. آها این داره میزنه به چی؟ آریک بزن این سنگ باید بشکنیم بچه ها. الان دیگه یادم آمد. آره بچه ها خب حالا بچه ها ببینید بچه ها خیلی باید سر اینجا عمل کنید. خب آریکو میزنید، حالا یک آریکو میزنید، حالا باید بودو این ابله ها سریع باید بودو این بریم سراغ اینو بزنید. راست میگه بله دیدید که هیچ اتفاقی نیفتاد. چرا؟ چون ما باید کاملا سریع بچه ها این حرکت رو بزنیم. خب خیلی سریع باید باشه انجام دادن این حرکتمون. شاید هم اونجا باید میزدیم بعد میومدیم اینو بزنیم. آره دیگه اون بیشتر طول میکشه طبیعتا بچه ها. اول باید اینو بزنیم بچه ها. سری ریدیم بچه ها بله بچه ها شما باید بیاید اینجا اینو الکاره کنید اینجا این زنگوله رو به صدا در بیارید. بعد اینکه این زنگوله رو به صدا در آوردید خیلی سریع بدون اینکه وقت در بدید باید بیاید اینجا. بعد نیفت دیگه. خب مادر خراب نیفت دیگه. ای بابا بله بچه ها شما باید بیاید اینجا. خب دم این وایسید الکاریک بزنید تا این اینجوری شه. بعد خیلی سریع بیاد زمان رو وایسونید، خیلی سریع آریک بزنید بیاید اینجا و به این صورت بزنید که این دوتا با هم دیگه به صدا در بیان تا خار مادر این بغضاش بشینه. به همین سادگی و خوشمزگی بچه ها. حالا میریم برای چه جستجوی صندوق ببینیم که چیزی نداریم یا اینجا. اینا رو میشه وا کرد. این درا رو در بسته است. قفله یعنی چی؟ چرا این در باید قفل باشه؟ آره این درم قفله. پدرت لعنت. بعد تو دنیای زیر آب ما چیزی پیدا نمیتونیم بکنیم. این اهرام الان برای چیه بچه‌ها؟ این اهرام برای چیه میشه بگی؟ چه اتفاقی افتاد الان؟ مثلا این اومد بالا. یه اهرام ما این پایین داریم. اینا چی ان بچه‌ها؟ اینا چی کار میکنن؟ مثل این باید اینجا بیفته بچه‌ها. این باید اینجا بیفته. بعد بیایم اینو بزنیم. من نمیدونم واقعا اینجا چه خبره چیه ولی امیدوارم که بله اینجا افتاد تو اون. چی شد الان؟ بله بچه‌ها به این صورت ما باید اینو خراب کنیم. این گونه خراب کنیم. اصلا حواسم نبود. بله بچه‌ها میایم اینجا وای میسیم و با یک ضربه کارو به اتمام میرسونیم بچه‌ها. باید بریم این تو. نیفتی ها. چه مرگته کریتوس سگ پدر، چه مرگته بابا. یه پرش اینجا. قرآن انگار دارید دسران فورتنایت بود اسمش. فورتنایت میرید. خب دمت گرم این برام هست دیگه. راست میگه دیگه. اینجا رو الان رسیدیم بهش. کاش که سریعتر بشه که ما بتونیم قدرت مارمون رو 2 برابر ارتقا بدیم. بعد یه دونه هم اینجا داریم. البته شاید هم قدرت مار رو ارتقا ندم بچه‌ها، نمیدونم. داره بنزایی که باید داشته باشه داره دیگه. آره نهایت مثلا خود دور و برش چیز کنه. نیزنم نمیخوام ارتقا بدم. اینم که اصلا نمیتونم ارتقا بدم. این تیرکمون رو میتونم ارتقا بدم ولی خب به درد نمیخوره احساس میکنم. برقم میتونم ارتقا بدم ولی با ارتقا دادن این یعنی میذارم به همه این نکات بره. دمیج بیشتر وارد میکنه بچه‌ها. خب بیا اینجا ببینم پدر سگ. بچه‌ها 21 دقیقه است ما رو ویدیو این بچه‌ها. یه جای کاملا جدید و زیبا. بچه‌ها جنگمون با خواهران تقدیره بچه‌ها. قبلم رو ویدیو بودیم الان حدود 30 دقیقه‌ای میشه. بذارین بره برای پارت بعدی. که میخوام خواهر مادر خواهران تقدیر رو براتون بشونیم.
امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. یادتون نره که چنل حتما سابسکرایب کنید، لایک ویدیو هم یادتون نره. خیلی عشقید، خیلی مراقب خودتون باشید بچه‌ها. این ویدیو رو ما یعنی ویدیو وسطش قطع شد، 10 دقیقه بودیم قطع شد وسطش، 22 دقیقه فقط همین این ویدیو شده، 10 دقیقه هم اونور 32 دقیقه. تا من بخوام زمانش رو 1:20 تازه من میذارم، سرعتش رو میذارم 1:20 تا بخواد یه ذره بیاد پایین و این حرفا بشه، باز دوباره مثلا بیاد در حد اون رنج 19 20 دقیقه رو سیو مثلا چیز کنه، نه که دیگه بیاد 30 دقیقه بشه. در اثر همین من سرعت ویدیو رو کلا رو 1:2 میذارم، 1:2 میذارم که یه سریعتر پیش بره، یعنی بودن هر 5 ثانیه 6 ثانیه میذاره. امیدوارم که لذت برده باشید. یادتون نره که چنل رو سابسکرایب کنید، لایک ویدیو هم یادتون نره. خیلی عشق، خیلی مراقب خودتون باشید. خدا نگهدار.